طبق دستور سپرشوی پیشوی ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت شناسایی از وضع کارهای ساختمانی سازندگی و بنیادکاری در انشاءات ساخته‌شونده بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان و از وضع کارهای سال مستحکم‌کنی سروزیر مملکت قوی رسولزاده بعد انجام سفر کاری ناحیه دنقره و ناحیه امین‌آباد تشریف آوردند. سروزیر مملکت قوی رسولزاده را راهبر اول ولایت و راهبران یکچند وزارت و کمیته‌های داخلدار نزد حکومت جمهوری تاجیکستان همراهی نمودند. سروزیر مملکت در دهه کلدمان جماعت دیهاتی توتیان ناحیه امین‌آباد بینای نو ایلاوگی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 7 را به استفاده سپردند. بینای نو ایلاوگی از دو آشیانه عبارت بوده با جانبداری از سیاست معارف پرورانه حکومت جمهوری تاجیکستان به استقبال جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی ساخته شده است. انشاءات ایلاوگی تعلیمی برای 240 خواننده در دو بست پیش بینی شده دارای 10 صنفخانه برروا از جمله اتاق‌های شیمیا، بیولوژی، تکنولوژی اطلاعاتی و دیگر انشاءات یاررسان بوده با دستگاه و عیانیت‌های تعلیمی مجهز میباشد. برای ساختن چنین یک مؤسسه خوب و زیبا میانه‌داری خود و کل خوانندگان و آموزگاران را به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میرسانم. جواباً به این همه غمخوری‌های پدرانه پیشوای معظم ملت ما خوانندگان وعده می‌دهیم که این درگاه علم و معرفت را با بهای خوب و اعلی ختم نموده با افتتاح بینای نو ایلاوگی شماره صنفخانه‌های مؤسسه تعلیمی رقم 7 در ناحیه امین‌آباد مشکلی جای نشست خوانندگان برطرف شد. در مؤسسه بیش از 56 آموزگار به کار جلب گردیدند. در زمینه تدبیرهای آبادانی و سازندگی در دهه آبادانی جماعت دیهاتی توتیان ناحیه امین‌آباد سروزیر مملکت قوی رسولزاده بینای نوی معموری جماعت دیهات را به استفاده سپردند. بینای معموری در دایره نقشه چهاربینی بخشیده به 35 سالگی استقلالیت دولتی با اصول معماری از طرف فیلیال ریاست ساختمان اساسی ولایت ختام در منطقه کلاب ساخته شده است. پودرچی جمعیت دارای مسئولیتش محدود جاویدان 2010 بوده آن با صفت بلند و جوابگو به طلبات زمان میباشد. بنا از دو آشیانه عبارت بوده در آشیانه یکم اتاق‌های کارمندان و در آشیانه دوم اتاق‌های کاری و تالار مجلسگاه میباشد. در انشاءات مذکور به مسئله آباد و زیباگردانیدن محیط اطراف چراغان‌کنی گل و گلبوته‌ها دقت اساسی داده شده صحن حولی سفالک پوش کرده شده با نیالان درختان سایه‌افکن و آرایشی آرا داده شده است. سروزیر مملکت در ادامه سفر کاری به ناحیه امین‌آباد بینای ایلاوگی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 37 را در دهه نوبهار جماعت دیهاتی باغگاهی به استفاده دادند. بینای نو تعلیمی از دو آشیانه عبارت بوده در اساس دستور سپرشوی سرور مملکت محترم امامعلی رحمان به استقبال جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان از حساب بانک اسلامی رشد با دستگیری وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان از طرف جمعیت دارای مسئولیتش محدود ساختمان کلیان ساخته شده است. بنا دو آشیانه بوده دارای 10 صنفخانه تعلیمی، اتاق کاری دیرکتور، اتاق‌های فنی، خانه آموزگاران، راهرو، حولی، میدانچه ورزشی میباشد. در همه صنفخانه‌ها تخته‌های الکترونی با کامپیوتر نصب کرده شده است. مؤسسه نوی تعلیمی با مرکز گرمیدهی تامین بوده عین زمان در حالت کاری قرار دارد. افتتاح انشاءات برای با تعلیم و تربیت فرا گرفتن فرزندان دهه نوبهار امکانیت خوب و معاصر را فراهم می‌آورد. سروزیر مملکت قوی رسولزاده اثنای شناسایی با شرایط معاصر تعلیم و تربیت نسل نورست در بینای نوی تعلیمی آموزگاران و دیگر مسئولان را جهت بلند برداشتن سویه دانش خوانندگان و تربیت خوب آنها در روحیه و تندرستی و افتخار ملی هدایت نمودند. بنیاد و با استفاده دادن بینای نوی تعلیمی این ادامه منطق سیاست معارف پرورانه حکومت جمهوری تاجیکستان و با این راه باز هم بهتر نمودن سطح و صفت تعلیم و تربیت نسل آینده سازی ملت میباشد. طبق نقشه چهاربینی مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه امین‌آباد بخشیده به 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با مبلغ گذاری مؤسسه دولتی خواجگی جنگلی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ناحیه امین‌آباد بینای نو معموری مؤسسه دولتی خواجگی جنگلی ناحیه ساخته به استفاده داده شد که قدرتچی جمعیت دارای مسئولیتش محدود خوجای نور بوده بنا در مولت معین شده با صفت بلند ساخته شده است. بعد افتتاح بنا سروزیر مملکت
аз намоишгоҳи маҳсулотҳои хоҷагӣ ҷангал дида намуданд. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурӣ айни замон дар ноҳияи Муъминобод корҳои созандагиву бунёдкорӣ бо маром идома дорад. Назир Маҳдисафар, Азизуллои Саид барои барномаи ахбор аз ноҳияи Муъминобод.